ارغوان شاخه هم خون جدا مانده من، آسمان تو چه رنگ است امروز؟ آفتابی است هوا یا گرفته است هنوز؟ من در این گوشه که از دنیا بیرون است، آسمانی به سرم نیست، از بهاران خبرم نیست، آنچه میبینم دیوار است. آه این سخت سیاه آنچنان نزدیک است که چو بر میکشم از سینه نفس، نفسم را بر میگرداند. ره چنان بسته که پرواز نگه در همین یک قدمی میماند. کورسویی ز چراغی رنجور، قصه پرداز شب ظلمانی است. نفسم میگیرد که هوا هم اینجا زندانی. سایه اون پیر پرنیان اندیش و ارغوانش. ستاره دیشب چه قصه می گفت که چشم آهو دمی نمی خفت؟ ستاره دیشب چه قصه می گفت که چشم آهو دمی نمی خفت؟ اگر ستاره نجفت آهوست، چرا نگاهش همیشه با اوست؟ ستاره می دید در آن هیاهو که حلقه زد اشک به چشم آهو. این بحث اشاره کوتاهی به شاعر دردمند و فرهیخته میهنمان امیر هوشنگ ابتهاج، متخلص به ه الف سایه و اثر زیبای او ارغوان است. همو که عمری به سر دویده در جستجوی یار. او سایه نیست، آفتابی در سایه است. سالها پیش که کتاب نزیستن نمرگ نوشته دوست عزیز آقای ایرج مصداقی را به ایشان دادم، برای نخستین بار شعر زیبای ارغوان را شنیدم و از قضا پروفسور یوهانس پیتر دوبرین، ایرانشناس و صناعی‌شناس برجسته هلندی هم که ارغوان و شماری دیگر از اشعار سایه را به هلندی ترجمه کردند حضور داشت که می گفت ارغوان شعری انقلابی است، هرچند رنگ و بوی عاشقانه و تغزلی دارد. من به شعر که شاخه ای از هنر و یکی از کهن‌ترین گونه های ادبی است اشراف کافی ندارم، آشنا نیستم. در مورد سایه اون پیر پرنیانندیش و شعر ارغوان که در زندان سروده، اون چرا از اهل نظر شنیده و آموختم اشاره می کنم. در مقاله مربوط به این بحث که در سایت خودم موجود است، شعر ارغوان و ترجمه هلندی اون را از پروفسور یوهانس پیتر دوبرین گذاشتم. سایه شماری از بهترین و ماندگارترین غزلیات دوران خود را سروده که مثل آب روان جانفزا و مثل در خوشاب خوشبر و رویند. کلامش در سادگی و روانی به غزلیات سعدی پهلو می‌زند و چون حافظ نمادهای ماندگار می‌سازد. به قول
پژوهشگر ارجمند موسیقی آقای محمود خوشنام، او ید طولایی در بهره‌وری از نماد دارد. نمادهایش اما گرچه دور از ذهن جامعه نیست، ولی به هر حال سرپناهی به او می‌دهد برای دور ماندن از سانسور. سایه در سال 1333، یک سال پس از کودتای 28 مرداد و در هنگامه بگیر و ببندهای اون ایام، بهار غم‌انگیز را انتشار داد. بهاری که نه بوی فروردین دارد و نه گل و نسرین در آغوش، با بهاری روبرو شده که در هر نسیمش بوی خون است و بعد قمریان را می‌بیند که به گوشه خزیدند و از مطربان بی سرود و ساقیان بی درود می‌گوید که ساکت و ساکن ماندند. بهار آمد، گل و نسرین نیاورد، نسیمی بوی فروردین نیاورد. پرستو آمد و از گل خبر نیست، چرا گل با پرستو هم سفر نیست؟ چه افتاد این گلستان را، چه افتاد که آیین بهاران رفتش از یاد؟ چرا خون می چکد از شاخه گل؟ چه پیش آمد؟ کجا شد بانک بلبل؟ چه درد است این، چه درد است این، چه درد است که در گلزار ما این فتنه کرده است؟ چرا در هر نسیمی بوی خون است؟ چرا زلف بنفشه سرنگون است؟ چرا سربرده نرگس در گریبان؟ چرا بنشسته قمری چون غریبان؟ چرا پروانگان را پر شکسته است؟ چرا هر گوشه گرد غم نشسته است؟ چرا مطرب نمیخواند سرودی؟ چرا ساقی نمیگوید درودی؟ با این حال وی در برابر فاجعه هر قدر هم بزرگ باشد از پای نمی آید، از پای نمی نشیند. تمام عالم زیر و رو شود، امیدش به آینده از بین نمی رود. بهارا تلخ منشین، خیز و پیش آی، گره وا کن ز ابرو چهره بکشای. میان خون و آتش ره گشاییم، از این موج و از این طوفان براییم. دگر بارت چو بینم شاد بینم، سرت سبز و دلت آباد بینم. امیر هوشنگ ابتهاج، سایه، کتاب نخستین نغمه ها را که اشعاری به شیوه کهن بود در نوجوانی منتشر کرد. گویا دختری ارمنی به نام گالیا را دوست داشته و اون کشش زیبا دستمایه اشعار عاشقانه زیادی شده است. البته بعدها که ایران غرق خونریزی و جنگ و بحران شد، شعر کاروان دیریست گالیا بر سر زبانها افتاد. دیریست گالیا، در گوش من فسانه دلدادگی مخوان، دیگر زمن ترانه شوریدگی مخواه. دیریست گالیا، به ره افتاد کاروان. سراب نخستین مجموعه او به اسلوب جدید بود و سیاه مشق که پس از اون منتشر شد تواناییش را در سرودن غزل نشان داد. وی با کتاب شبگیر و مجموعه چند برگ از یلدا به شعر اجتماعی هم رو آورد. سوسیالیسم در شعر او به ویژه در شعرهای نیمایی نمودی عینی دارد و بارها تصریح کرد به باور من هیچ راهی جز سوسیالیسم پیش پای بشر
نیست. مثنوی قابل تأمل قصه خون دل را پس از دستگیری و درگذشت احسان طبری در بهار 1368 به یاد و در رسای او سرود. از مهمترین آثار اون شاعر فرزانه ارائه نسخه خوشخوان از حافظ است، حافظ به سعی سایه، که به همسر با وفایش پیشکش کرده است. منزل امیر هوشنگ ابتهاج به خانه ارغوان شهر است. دلیل این نامگذاری وجود درخت ارغوان معروفی در حیاط این خانه است و شعر ارغوان هم اشاره به همین درخت دارد. سایه خاطره ای را نقل کرده که در زمان فروش خانه به دلیل مهاجرت از ایران، پس از اون که چشمش به درخت افتاده از اون خجالت کشیده و به سوی دیگری نگاه کرده است. وی از سال 1350 تا 1356 سرپرست برنامه گلها در رادیو ایران پس از کنارگیری زنده یاد داوود پیرنیا. سرپرست برنامه گلها در رادیو ایران و پایه‌گذار برنامه موسیقایی گلچین هفته بود. گفته می شود در همه اجراهای شیدا و عارف و چاووش سایه سنگین سایه را می توان دید. بیش از 100 شعر او به ترانه در آمده و تعدادی از غزلها، تصنیفها و اشعار نیماییش توسط موسیقیدانان ایرانی نظیر عبدالوهاب شهیدی، محمد رضا شجریان، شهرام ناظری و حسین قوامی اجرا شده است. تصنیف زیبای تو ای پری کجایی و سپیده ایران ای سرای امید از اشعار اوست. ایران ای سرای امید، بر بامت سپیده دمید. ایران ای سرای امید، بر بامت سپیده دمید. بنگر که از این راه پرخون خورشیدی خجسته رسید. با توجه به ملا خور شدن انقلاب بزرگ ضد سلطنتی، چه بسا خود او نیز روی خجسته بودن اون خورشید مکث کرده است. در کتاب پیر پرنیان‌اندیش که خاطرات او را در بر دارد اشاره شده که وقتی بعد از انقلاب به زندان افتاد، محمد حسین شهریار به مقامی نوشته بود: وقتی سایه را زندانی کردند، فرشته‌ها بر عرش الهی گریستند. سایه گفته است: هنگامی که شاملو مرد در مراسمش گریه کردم. یکی از دوستان به من گفت: سایه گریه میکنی؟ فکر میکرد من نباید برای شاملو گریه کنم. گفتم این چه حرفی است؟ من برای کرام یک از رفقایم مرثیه ساختم: مهدی اخوان سالس، شاملو، کسرایی، شهریار. درد نبودن اینها چنان برای من عظیم است که اصلا کلمه پیدا نمیکنم. هوشنگ ابتهاج هی الف سایه مبشر امید است. از نگاه وی در نهفت پرده شب دختر خورشید همچنان آهسته می بافد دامن رقاصه صبح طلایی را. Arkavan, mijn bloedverwant tak zo ver over van mij. Welke kleur heeft je hemel vandaag? Is de zon doorgebroken?
Of is de lucht nog betrokken? Hier in mijn hoekje buiten de wereld spant zich geen hemel boven mijn hoofd. Heb ik geen week van de lentetijd? Muren zijn al wat ik zie. O, dat diep zwarte is zo dichtbij, dat het de adem verandert, die ik diep uit mijn borst haal, die weg is zo versperd, dat de vlucht van mijn blik vlak voor mijn voeten blijft steken. Het flakkeren van de kwijnende lamp vertelt over een duistere nacht. Mijn adem stokt. De lucht is hier als in een kerker. Alles om mij heen is van kleur verschoten. Geen zon heeft ooit, zelfs maar met een half oog, naar deze verlaten tombe omgezien, vergeten in dit doodstille hoekje. Waar mijn zuchten iedere kaars heeft gedoofd, is er een herinnering vol kleur in mijn hoofd, die mij doet huilen. Mijn Argavan staat daar. Mijn Argavan staat alleen. Mijn Argavan staat te huilen. Zoals mijn ogen doet overlopen. Argavan. Wat is toch de klacht die steeds in de lente, die de aarde ieder jaar kleurt met het bloed van zwaluwen, en zo brandmerk op brandmerk drukt in het innerlijk van ben die zo verlangen. Argavan, bloedrode vuist van de aarde, grijp je vast aan de dageraad en vraag aan de trotse ruiters van de zon of zij niet door dit dal van smarten willen gaan. Argavan, trots van bloed, als s'morgens vroeg de duiven gaan koersen aan het open venster van de morgen, neem dan mijn rooskleurige ziel, haasje, want zij die de vlucht vergezellen zijn bezorgd om de smart van hun metgezellen. Argavan, bloedrood vaandel van de lente, blijf je verheffen, mijn bloedend gedicht ben jij. Blijf de gedachtenis aan mijn kameraden met je felle kleur vertolken. Zing jij het lied dat ik niet heb gezongen, Argavan, mijn bloedverwant, tak zo ver van mij. Argavan, in chirazi sjarbar bahar با عزای دل ما می آید که زمین هر سال از خون پرستوها رنگین است و این چنین بر جگر سوختگان داغ بر داغ می افزاید ارغوان پنجه خونین زمین دامن صبح بگیر و سواران خرامنده خورشید بپرس کی بر این دره غم می‌گذرند ارغوان خوشه خون بامدادان که کبوترها بر لب پنجره باز سحر غلغله می‌آغازند جان گلرنگ مرا بر سر دست بگیر به تماشاگه پرواز ببر آه بشتاب که هم پروازان نگران غم هم پروازند ارغوان بیرق گلگون بهار تو برافراشته باش شعر خونبار منی یاد رنگین رفیقانم را بر زبان داشته باش تو بخوان نغمه ناخوانده من ارغوان شاخه هم خونه جدا مونده